یکی از نیازهای فطری انسان دوست داشتن و دوست داشته شدن است. ولی چون غالباً همه ما در همه دورانهای زندگی تعلق خاطرهایی به پدر و مادر، به نزدیکان، به دوستان داشتیم، اون حالت خلأ دوستی رو درست درک نمی کنیم. شبیه مثال معروف که ماهی وقتی در آب است اهمیت آب رو درک نمی کنیم. و شاید این هم یکی از ریشه های فطری خداشناسی و خداپرستی باشه که فطرت ما سوق میده ما را به طرف این که خدا را بشناسیم، صفات کمالیش رو بشناسیم و او را دوست بداریم و از روی دوستی او را بپرستیم. اولین نیازها هم نیازهایی است که راجع به بقای زندگیش احساس میکنیم. بچگی گرسنش میشه گریه میکنه. کمک هست که انس به مادر درش پیدا میشه، لذت میبره از این که مادر او رو در آغوشش بگیره، نوازشش کنی. اگر نوازش نکنه، باش قهر بکنه، خیلی ناراحت میشه. و همین دلیل هم این که انسان از تنها بودن رنج میبره، دلش بخواد با یک کسی مأنوس باشه، رفاقت داشته باشن، محبت داشتن و هم انس داشته باشن. وقتی آدم احساس تنهایی میکنه کأنه در زندان. ولی همه اینها آفات زیادی داره. آفاتی که مشترک بین همه اینها هست این که هیچ کدام اینا دوامی نداره. پدر و مادر هستن، بالاخره یه روز از دنیا میرن. سایر نزدیکان هستن همینطور. کسی را به واسطه کمالی جمالی دوست می‌داره، این کمال جمالش دوامی نداره، همیشگی نیست. در یه مواردی اتفاق افتاده که مثلا توقع داشته که کسی را که دوست می‌داره او هم دلش فقط با او باشه، با کسی دیگری ارتباط نداشته باشه. وقتی میفهمه نه، این دلش با یک کسی دیگه هست، با همه محبت‌هایی که داشت و انسی که داشت و اینا، وقتی میفهمه دلش با یک کسی هست دلزده میشه. اینا آفاتی است که در این محبت‌های دنیا وجود داره. اینجا مرکز مقاومت است.